سلام دوستای گلم، امیدوارم که هر جا هستین حال دلتون خوب باشه. من امروز اومدم به یکی از محله های اصیل و قدیمی تهران که مطمئنم خیلیاتون با اینجا خاطره دارین. اگه دلتنگ تهران و تهرانگردی هستین باید بگم که من الان تو محله فرح آباد یا همون چهارراه کوکا هستم. همونطور که دارید میبینید این محله که تو شرق تهرانه به بازار پر جنب و جوش و بزرگش خیلی معروفه و تا دلتون بخواد اینجا مغازه های متنوع، دست فروش ها و مرکز خریدای شلوغ هست. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشین که مطمئنم صحنه های جذابی میبینید و از دیدنش لذت میبرین. ممنون میشم که اگه عضو کانالم هم نیستین سابسکرایب کنید و حتما این ویدیو رو لایک کنید و با کامنت هاتون از من حمایت کنید. دیگه دارین میبینین دیگه دور تا دور این چهارراه کوکا پر از مغازه‌های مختلفه که همشون هم شلوغن. البته خب از حق نگذریم دلیل این شلوغی شاید میتونه تنوع بالا قیمت‌های خیلی خوبش باشه. یعنی قیمت‌های اینجا خیلی مناسبه برای خرید کردن و خب خیلی از جای مختلف به خاطر همین بازار میان به سمت شرق تهران. یه مسئله دیگه ای هم که هست اینه که ساکنین اینجا و مردم این محله اکثرا خانواده های ارتشی ها و نظامی ها هستن و خب همین باعث شده که روی پوشش و فرهنگ این محله اگه دقت کنید تاثیر گذاشته باشه.
نه راحتی نگیرم نه 90 تومن باشه من به 2000 میگم دیدم داشتم یه چهارراه بعد از اینجا، یعنی همین چهارراه کوکاکولا، محله نیرو هواییه که یه بازار خیلی شلوغ هم داره که من سعی میکنم اگر دوست داشتین و از این ویدیو حمایت کردین حتما برم و به زودی از اون محله هم براتون ویدیو بگیرم. خانم برو داخل مغازه هم چیپ هم چپ هر چی ولی زیر قیمت مشتری دوباره میاد بهت میدم ولی الان ندارم پس تو آب یه چیزی نندازم بره Persian music 24/7. Radio Java. خوشحال میشم که حتما نظرتون رو تو کامنت ها راجع به ویدیو برام بنویسین و اگه دوست دارین از جای خاصی، محله خاصی، مرکز خرید یا هر جای دیگه ایران براتون ویدیو بگیرم تو کامنت ها به هم بگین.
شلوار داریم انجمن خوشحالی از آن همه رو جمع کردیم از این داستان هر نفر تو بیابونه رو که شد دوید اصلا اینجا چیزی